خدا تو رو میندازه ته چاه که عزیزت کنه. خدا جلوی پات سنگ قرار میده که راه قله رو بهت نشون بده. خدا اشک بر چشمان جاری میکنه که یک خنده‌ای به لبات بیاره یه عالم حسرتش رو داشته باشن. ببین معامله با خدا دو سرسوده. غم نداشته باش، کمم نیار. غم فرستاده عشق است، عزیزش دارید. آخه میدونی چرا میگم؟ چون یوسف اون لحظه فکر نمیکرد ته چاه افتادی ولی قرار عزیز مصر بشی. میان زلیخا اصلا فکر نمیکرد که قرار گریه کنه، کور بشه، اما یه روز به آرزوش برسه. میزنتت زمین تا یه جوری بلندت کنه دست هیچ کس بهت نرسه. اشکتو در میاره، یک خنده‌ای به لبات بیاره، هیچ کس تصورش نکنه. میندازت ته چاه تا عزیزت کنه. غم فرستاده عشق است، عزیزش دارید. یا علی.